جنگنده سخوی ناتمام ایران یکی از جذابترین پرونده‌های نظامی کشور در چند دهه اخیر است. در طول سالهای گذشته ایران تلاش کرده است تا نیروی هوایی خود را نوسازی کند، اما این تلاش‌ها همواره با چالش‌های متعددی روبرو بوده است. از یک سو تحریم‌های بین‌المللی، از سوی دیگر فشارهای سیاسی و دیپلماتیک کشورهای غربی و همچنین محدودیت‌های مالی و فنی همگی عاملی بودند که باعث شدند پروژه خرید جنگنده‌های سخو به سرانجام نرسد. این داستان از اوایل دهه 2000 میلادی آغاز شد، زمانی که ایران پس از جنگ ایران و عراق به شدت به دنبال جایگزین‌هایی برای ناوگان جنگنده‌های قدیمی خود بود. در آن زمان ایران همچنان از جنگنده‌های نسل قبل مانند F4 فانتوم، F4 تامکت و میگ 29 استفاده می‌کرد. برخی از این جنگنده‌ها در دوران حکومت پهلوی خریداری شده بودند و دیگر توان رقابت با جنگنده‌های مدرن روز را نداشتند. پس از تحریم‌های گسترده‌ای که علیه ایران آغاز شد، خرید جنگنده‌های غربی عملاً غیر ممکن شد و تهران مجبور شد برای تأمین نیازهای خود به سراغ روسیه برود. در همین راستا جنگنده‌های سخو به ویژه مدل سخو سی به یکی از گزینه‌های اصلی برای نیروی هوایی ایران تبدیل شدند. این جنگنده به دلیل قابلیت‌های مانورپذیری بالا، تسلیحات متنوع و برد عملیاتی مناسب مورد توجه ایران قرار گرفت. مذاکرات میان ایران و روسیه برای خرید سخو سی آغاز شد و در ابتدا امید می‌رفت که این قرارداد بتواند توان دفاعی ایران را به شکل قابل توجهی تقویت کند، اما این مذاکرات با موانع متعددی روبرو شد. نخستین مانع فشارهای دیپلماتیک و سیاسی غرب بود. آمریکا و متحدانش تلاش کردند که از هر گونه تقویت توان نظامی ایران جلوگیری کنند و در همین راستا روسیه را تحت فشار قرار دادند تا از فروش این جنگنده‌ها به ایران خودداری کند. از سوی دیگر ایران با مشکلات مالی ناشی از تحریم‌های بین‌المللی دست و پنجه نرم می‌کرد و تأمین منابع مالی مورد نیاز برای این قرارداد دشوار بود. روسیه نیز که در آن زمان در حال گسترش روابط خود با کشورهای غربی بود، تمایلی به ریسک پذیری بیش از حد در روابط خود با ایران نداشت. به همین دلیل با وجود علاقه ایران به خرید سخو سی، مذاکرات برای سالها به نتیجه نرسید. در دهه 2010 ایران به دنبال خرید جنگنده‌های پیشرفته تر رفت و در این میان نام سخو 35 نیز مطرح شد. سخو 35 نسخه بهبود یافته از سخو 27 است که دارای رادار پیشرفته تر، موتورهای قدرتمندتر و توانایی‌های مانورپذیری بسیار بالا است. این جنگنده در نبردهای هوایی توانایی رقابت با هواپیماهای نسل پنجم را دارد و ایران علاقمند بود که آن را به ناوگان خود اضافه کند. گزارش‌های منتشر شده مبنا بر اینکه ایران سفارش خرید تعدادی از این جنگنده‌ها را داده است، اما اطلاعات دقیقی از سرنوشت این قرارداد منتشر نشد. برخی تحلیلگران معتقدند که روسیه تمایل دارد ایران را به عنوان یک مشتری نظامی حفظ کند، اما نه در حدی که بر توازن قدرت در منطقه تأثیر بگذارد. روسیه روابط گسترده‌ای با کشورهای دیگر مانند اسرائیل، عربستان سعودی و امارات دارد و نمی‌خواهد با فروش جنگنده‌های پیشرفته به ایران روابط خود را با این کشورها به خطر بیندازد. در کنار این چالش‌ها ایران نیز در تلاش برای توسعه صنایع دفاعی داخلی بود. پروژه‌های مانند جنگنده قاهر 313 و کوثر نشان دهنده تلاش‌های ایران برای دستیابی به جنگنده‌های بومی بودند. هرچند که این جنگنده‌ها هنوز قابل مقایسه با جنگنده‌های پیشرفته‌ای مانند سخو سی و یا سخو 35 نیستند. در همین راستا ایران به سمت استفاده گسترده از پهپادهای رزمی رفت که هزینه تولید و نگهداری پایین‌تری دارند و می‌توانند در بسیاری از مأموریت‌ها جایگزین جنگنده‌های سرنشیندار شوند.
توسعه توان پهپادی ایران به حدی پیشرفت کرد که امروزه ایران به یکی از کشورهای پیشرو در زمینه پهپادهای نظامی تبدیل شده است. با این حال نیروی هوایی همچنان به جنگنده‌های پیشرفته نیاز دارد و به همین دلیل خرید سوخو 35 همچنان در دستور کار باقی مانده است. علاوه بر این، ایران سعی کرده است همکاری‌های نظامی خود را با چین نیز افزایش دهد و برخی گمانه‌زنی‌ها درباره احتمال خرید جنگنده‌های چینی مطرح شده است، اما همچنان روسیه یکی از اصلی ترین گزینه‌های ایران برای تأمین جنگنده‌های پیشرفته باقی می‌ماند. در کنار مسائل فنی و دیپلماتیک، مسائل راهبردی نیز در این موضوع نقش دارند. ایران همواره تلاش کرده است که توان بازدارندگی خود را حفظ کند و خرید جنگنده‌های پیشرفته یکی از ابزارهای مهم در این راهبرد است. در مقابل، کشورهای منطقه مانند عربستان سعودی و امارات متحده عربی نیز به خرید جنگنده‌های پیشرفته غربی مانند F-15 و رافال پرداخته‌اند و این رقابت تسلیحاتی بر تصمیمات ایران تأثیرگذار بوده است. در نهایت، پروژه جنگنده سوخوی ناتمام ایران نمادی از چالش‌های سیاسی، اقتصادی و نظامی است که ایران در مسیر نوسازی نیروی هوایی خود با آن مواجه بوده است. این پروژه نشان می‌دهد که چگونه تحریم‌ها، فشارهای دیپلماتیک و معادلات ژئوپلیتیکی می‌توانند بر خریدهای نظامی تأثیر بگذارند. آینده این پروژه همچنان نامشخص است، اما آنچه مشخص است این است که ایران به دنبال راههایی برای تقویت توان نظامی خود خواهد بود، چه از طریق خرید جنگنده‌های روسی و چه از طریق توسعه توان نظامی داخلی. در صورتی که ایران بتواند بر موانع مالی و دیپلماتیک غلبه کند، احتمال خرید جنگنده‌های پیشرفته همچنان وجود دارد، اما در غیر این صورت ممکن است به راهکارهای جایگزین مانند توسعه پهپادها و بهینه‌سازی جنگنده‌های قدیمی روی آورد. جنگنده سوخوی ناتمام ایران تنها یکی از نمونه‌های بسیاری است که نشان می‌دهد چگونه عوامل مختلف می‌توانند بر تصمیمات دفاعی یک کشور تأثیر بگذارند و چگونه کشورها تلاش می‌کنند در شرایط دشوار راه‌های جدیدی برای حفظ امنیت خود پیدا کنند. با توجه به تحولات اخیر در روابط ایران و روسیه، ممکن است در آینده شاهد تغییرات جدیدی در این پرونده باشیم، اما تا آن زمان این داستان همچنان ادامه دار خواهد بود. اگر به هر نوع ویدیوی دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.